علت پیشرفت امریکا چیه؟ عمده علت پیشرفت امریکا رو من بخوام به شما بگم، میگم دانشمندایی که اونجا هستن. از تمام دنیا اینا دانشمندا رو جمع کردن تو کشورشون. خب بسم الله شما این کارو بکنید. یعنی نخیر. سیاستی پشت جریانه. پولو میده به فوتبالیست، قرارداد 1 سال 2 میلیارد 3 میلیارد 4 میلیارد بهش میده. ولی مثلا یه استاد دانشگاه، یه هیئت علمی تو یه سال چقدر میگیره؟ تازه جدای از اون خونه و ماشینی چیزی که اینا رو مثلا پشت پرده بشه میده. استاد دانشگاه چقدر میگیره؟ 20 تومن 30 تومن پرش مثلا 40 تومن بگو. یه استاد دانشگاه، یه هیئت علمی خونه بهش میدن. آقا خونه میدن، ماشین میدن. بابا خیلی از همه هیئت علمی ما، خیلی از اساتید دانشگاه ما، اینا خیلی‌هاشون ما رو مهاجرت میکنن. بابا ما خودمون ارزش گذاریامون اشتباهه. نظامیامون چقدر حقوق میگیرن؟ حالا مثلا 15 تومن 20 تومن. من از یه ارتشی پرسیدم، گفتم آقا شما مثلا حقوق فرماندهاتون چقدره؟ گفت فرمانده عالی رتبه‌مون که مثلا درجهش خیلی بالا باشه و دیگه مثلا امیر باشه، مثلا 20 خورده دیگه تهش بگیره. فوتبالیست چقدر میگیره؟